مطمئنا اکثر شما عزیزان به LCM یا کوچکترین مضرب مشترک کار کردین و منطق کلیش هم میفهمین و ما خواستیم برای پایتون نویسای عزیز همین منطقی را داخل پایتون پیاده سازی کنیم. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. سلام دوستای عزیز. قبل از هر چیزی از شما درخواست میکنم که ویدیو رو یک لایک و یک سابسکرایب به کانال ما بکنین و زنگوله رو فشار بدین تا از همه ویدیوها خبر کنید. خب بریم سراغ آموزش. خب دوستا میخوایم اول کد زنی بکنیم، کد خود بنویسیم و بعدش هم براتون تشریح میدیم دوستا. دوستا کدنویسیش تمام کردیم و دیباگ هم کردیم. خب دوستا LCM یک فانکشن LCM رو درست میکنیم، داخلش هم متغیر نم را میتیم که با استار آرگومنتس میشه و یک متغیر با اون حیث مکس نم که مکس نمی که اینجا ما میگیریم با اون حیث متغیر نم و میگه یک حلقه وایل درست میکنیم، میگیم تا وایل ترو نم لیست یک لیست بر ما ایجاد کو، لیست خالی و میگیم داخلش یک آیتم هایی که اینجا میگیریم بنداز و ازای هر آیتم درونی یعنی داخل رنج لین نمبر یعنی لنز یعنی طول نمبر هر چقدر که نمبر دادیم به همو اندازه نم لیست داده پین کن دمی لیست مکس نم همی بالاترین نمبر را بخش پذیر کو به یعنی تقسیم کو به نمبر آیتموم یعنی آیتم هم که میشه یک متغیر و اگر نم لیست داد کاون یعنی تعداد صفر مساوی بود به لین نم لیست که اینجا کمی خرابی شد. خب دوستان درستش کردیم. خب میگیم نم لیست داد کن یعنی تعداد صفرها مساوی به لین نم لیست یعنی به اندازه تعداد آیتم های درون نم لیست یعنی بر ما اگر مساوی شد بر ما ریتون کو مکس نم را. همین مکس نم یعنی درست است بر ما یعنی بزرگترین کوچکترین مضرب مشترک است
و ما اگر اینا نقص شد، بیرون از یه حلقه شد، اینا نقص شد، بر ما مکس نم به اضافه مساوی یکو که برای روی عدد بعدی تست بکنم. اینجا هم تعداد نمبر رو میگیریم با نم کاونت که چند تا نمبر رو میخوایم تست بکنیم. و اینجا دوباره یک لیست خالی را تعریف میکنیم دوستان، اینجا پایین میبینین. و دوباره اینجا حلقه فور را داریم که میگیم برای هر آی این رنج نم کاونت که اینجا تعداد عدد رو میگیریم، همون رنج میشه. بعدش هم اینجا پایین یک متغیر داریم نمبر که اینجا ازش استفاده میکنیم، اینپوت است. و دوباره لیست نم داده پین میکنیم، نمبر خود نمبری که وارد میکنه همون رو میگیریم. دوباره یک متغیر میسازیم ما LCM مساوی به LCM. اینجا از استار آرگ استفاده کردیم، لیست نم رو گرفتیم چرا که لیست نم را به من حیث یک آیتم نشناسه، به من حیث لیست بشناسه این لیست نام را. به همین علت ما از استار آرگ استفاده کنیم. دوباره میزنیم پرینت مای LCM تا پروژه خود تست بکنیم. خب اینجا میگه تعداد اعداد خود وارد کن، میزنم 2. خب میگه اول نمبر تو وارد کن، میزنم 4. 2 میرم میزنم 10. خب مطمئنا 20 میشه، LCM شد. خب دوستان بود در کل منطق پایتون ما. لایک و سابسکرایب یادتان نره عزیزان. تا آموزش بعد و ویدیوی بعد یا حق.